سلام بچه ها، چطورین؟ امیدوارم حالتون خیلی خیلی خوب باشه. امروز اومدم در مورد یک مسئله که خیلی میدونم چالشیه واسهتون صحبت کنم و یه آموزشی در این خصوص براتون داشته باشم و اونم چیزی نیست به غیر از دورگیری کردن و سوهان کشیدن، اونم با سوهان برقی. یه سری توضیحات بهتون میدم، با هم دیگه انجامش میدیم، شما میبینیدش. لطفاً چند بار تمرین رو تکرار کنید و اگر نیازه ویدیو رو چند بار نگاه کنید. ابزاری هم که واسهش احتیاج داریم و کارهایی که باید انجام بدیم و حتما توی این ویدیو بهتون میگم. پس لطفاً تا انتهای ویدیو همراه من باشید و اگر فکر میکنید که این ویدیو برای کسی میتونه مفید باشه لطفاً واسهش شیر کنید. اگه خودتون هم دوستش داشتید لایکش کنید. خب، اول از همه من یه توضیح بهتون بدم در مورد مواد گذاری. من توی تمام ویدیوهای آموزشیم به این موضوع همیشه اشاره کردم و گفتم که خیلی دقت کنید توی این مسئله. شما هر چقدر مواد گذاری خوب و تمیزی داشته باشید توی قسمت ریشه، یعنی منظورم این قسمته، مطمئناً دورگیری کمتری احتیاج دارید و زمانتون برای سوهان کشی کردن و دورگیری کردن خیلی کمتر میشه. پس لطفاً به این مسئله دقت کنید وقتی دارید مواد میذارید. چه موادتون پودر باشه، چه ژل باشه، حالا فرقی نمیکنه که بیلدر باشه، پلی ژل باشه، حالا هر چیزی که میخواد باشه، به این نکته باید توجه کنید که شما مواد رو از چسبیده به ریشه نباید بذارید. حتما باید یک فاصله مویی بین ریشه و مواد کاشتتون وجود داشته باشه. و وقتی که دارید مواد گذاری میکنید، مواد گذاریتون نباید یک دست و یک تیکه همه جایی یه اندازه مواد داشته باشه. مطمئناً این وسط کار باید مواد بیشتر و توی لبه آزاد و قسمت ریشه مواد کمتر و اونم بازم پله پله است. مثلا 1 2 3 2 1 اینطوری باید باشه. پس حواستون باشه یک تیکه مثلا اینجا حجم مواد 3، ریشه 3 نباید باشه، ریشه باید 1 باشه. باید این قضیه رو دقت کنید و این چیزی که بهتون، این شماره‌ای که بهتون گفتم برای همه آدما یکی نیستش. یهو میبینی مثلا طرف ناخونش عقابیه، تو عقابی رو وقتی اینجا رو میذاری 1 2 3، مطمئناً اومدی اینجا میخوای عقابی رو بیاری بالا، 4 و 5 باید مواد بذاری تا بیاد بالا. حالا من با این آشکاری ندارم، این یک آموزش جداست و اگر نیاز باشه توی چنلم از من بخواید حتما براتون ویدیو درست میکنم و میذارم. ولی خب ویدیوهایی که در این خصوص باشه هستش توی چنل، لطفا برید از توی پلیلیست نگاه کنید، هر کدومی که به دردتون میخوره رو لطفا ببینید اگر که ندیدید. الان میخوام بیشتر تمرکز رو بذارم روی سوهان کشی و دورگیری. پس مواد رو با فاصله مویی از ریشه انجام میدی، حجم مواد رو کنترل شده میذاری، خیلی یک کوه از مواد درست نمی کنی روی ناخون که زحمت خودت کمتر بشه، تایم کمتری استفاده کنی، قدرت کمتری بذاری، نتیجه قشنگتری داشته باشی. اینا خیلی مسائل مهمی. حالا از این قضیه بگذریم. ما مواد گذاریمون رو خیلی درست انجام دادیم. قبل از مواد گذاری درست مانیکور درست هم هستش. وقتی شما یه مانیکور خوب داشته باشی، مواد گذاری توی ریشت هم میتونی خوب انجام بدی و سوهان کشی و دورگیریت هم خیلی قشنگتر انجام میشه. حالا پس ما در نظر میگیریم که مانیکورمون رو خیلی قشنگ انجام دادیم، مواد گذاریمون رو اصولی انجام دادیم، فاصله رو رعایت کردیم. الان رسیدیم به مرحله سوهان کشی کردن. من هیچ وقت واسه کسی نسخه نمیپیچم که حتما الا بلا شما حتما باید از این سرسوهان استفاده کنی، چه برای دورگیری چه برای کم کردن حجم مواد از روی ناخن. این یه چیزیه که اگر اصولش رعایت بشه، مثلا شما سرسوهان اشکی شنی رو نمیتونی برای دورگیری استفاده کنی و این کار غیر اصولیه. با این کار ندارم، اگر هر کسی با این بخواد دورگیری کنه مطمئنا من بهش میگم این کار اشتباهه.
ولی میبینی یکی با این سرسوهان عادت داره. یعنی من خودم سرسوهان دورگیریم اینه، از کاجی سایز کوچیک و نوکتیز استفاده میکنم. ولی یه موقعی میبینی یکی با کاجی سرتخته یه مقدار بزرگتر، سایز متوسط اصلا عادت داره این کار انجام بده و این کار اصولیه. اون فرد عادت داره که با اون سرسوهان این کار رو انجام بده و من نمیتونم بهش ایراد بگیرم. یا مثلا یه سری‌ها من توی ویدیوهایی که آموزشی هستش میبینم مثلا با این سرسوهان کاغذی دارن دورگیری انجام میدن. آخه اصلا اصولی نیستش و همچین چیزی اصلا درست نیست. اینو نمیشه قبول کرد. ولی اینکه حالا فرم سرسوهانت چه شکلی باشه خیلی فرقی نداره، توی خانواده الماسی باشه یا سرامیکی باشه، حالت کاجی داشته باشه یا استوانه‌ای باشه، تیز باشه یا سرتخت باشه، خیلی فرقی نداره. شما با هر کدومش که راحتی میتونی انجام بدی. ولی از سرسوهان کاغذی، سرسوهان شنی که مخصوص مانیکور، سرسوهان توپی، اینا چیزایی نیستش که باهاش دورگیری انجام بدی و قابل قبول هم نیستش. آدم ببینه نمیتونه بپذیره همچین چیزی رو. ولی حالا من عادت دارم با این سرسوهان کار انجام میدم. دور موتور رو من روی متوسط میذارم، نه خیلی زیاد، نه خیلی کم. فشار دستم هم کاملا ملایمه. ببینید سرسوهانمو به حالت خوابیده توی این قسمت میذارم و این شکلی حرکتش میدم. ببینید ما توی دورگیری کردن فقط حرکت رفت داریم دیگه. اینو میرم خوابیده بر نمیگردم، بر میدارم. اگر خواستم دوباره این حرکت انجام بدم از بالا به پایین دوباره میام. ببینید من وقتی اینجا رسیدم اینجا به این حالت میخوابونم. وقتی به این گوشه رسیدم یک مقدار عمودتر میگیرم، میرم دقیقاً توی این فاصله‌ای که خودم ایجاد کرده بودم، میرم توی این قسمت. ببینید از این زاویه هم نشون بدم، زاویه سرسوهان حالتیه که داره، بذارید بهتون نشون بدم، اینو خاموشش کنم. با این قسمت داره اینجا رو هم نازک میکنه. ببینید به این حالت وقتی من دارم میام اینطوری نمیگیرمش که فقط همینجا رو گود کنم، یکم میخوابونمش که وقتی این قسمت رو دارم گود میکنم این قسمت سرسوهانم هم اینجا رو یه مقدار کمش کنه. این خیلی مسئله مهمیه، حواستون حتما به این قضیه باشه. خب بریم. پس اینجا رو حالت خوابیده میرم، به گوشه رسیدم کم کم میارمش بالا، توی این قسمت فاصله رو ایجاد میکنم، دوباره رسیدم به این گوشه، پس میخوابونم میام بالا. ببینید الان من یه دور زدم و این قسمت رو جداش کردم. حالا با این سرسوهان بازم میگم شما اگر با سرسوهان دیگه توی این خانواده راحتی رو میتونید انجام بدید، فرقی نداره. سرسوهانم رو عوض میکنم، این سرسوهان رو میذارم، دور موتورم رو بیشتر از حالت دورگیری میکنم و میام به این حالت. ببینید از همینجا این شکلی گرد نازک میکنم
میام بالا به حالت انحنا، اینطوری منحنی طور سوهان میکشم. حالا رفت و برگشت، دوباره همون حالت. لبه آزاد و نازک میکنم. زیرش اگه احتیاج داره زیرش هم یه مقداری سبک میکنم. تمیزش میکنم. یکم کلینزر میزنم بهش که تمیزش رو شما قشنگ ببینید. خب بذارید با پدم تمیز کنم شما ببینید چقدر راحت این کار انجام شد. مثل آب خوردن، یعنی واقعا هیچ کاری نداره. اصلا ازش واسه خودتون غول درست نکنید. با تمرین و تکرار خیلی راحت میتونید این کار انجام بدید. امیدوارم که این ویدیو واسهتون کاربردی باشه. اگر که سوالی دارید، اگر چیزی رو میخواید که من واسهتون آموزشش رو بذارم، لطفا واسم کامنت بذارید، انرژی مثبت بهم بدید. لایک یادتون نره. اگه سابسکرایب نکردی لطفا این کار رو انجام بده. زنگوله رو بزن که همه ویدیوهامو وقتی میذارم سریع ببینی. خیلی خیلی دوستتون دارم. فعلا